سلام حالت خوبه؟ يلا بابي بابي يلا بدي بغير بدي بغير بدي بغير بدي بغير بدي جوان وسیله‌ای که اشتباهی آورده بود رفتیم اونجا اینا رو داد دخترش بابا رفتن آقای شیخ نیا؟ بعد آقای شیخ نیا یکی از همراهانشون پدرش تو بیمارستان بستری بود دیگه حالش هم خیلی بد بود تماس گرفتن و اینا یه رفتن یعنی قرار بود چند روز اینجا بمونم دیگه قسمت نشد شد نسلی بابا سک یه دوتا کابشن گرفته بود Anlatsana. Selam. Baba. Söyleyeyim. تبسنده؟ سی و شیش و سه بذار واسه بچه هم بگیم دورم بیم 36 و 6 زمان آبی هم بگیرم بایی باشی 36 و 5 چه؟ مال خودم 36 و 2 بذار ببینم این چیه آقا این چیز خیلی خوبیه این چه؟ هیچ پودری بود آخه چو چیه چیزون سی اکسیژن فکر هزی انسولی بیسیم و اینا نبیدی؟ من گرفتی بابیو نیوه اینه نه؟ چه اکسیژن و چه نگیره؟ شویستر ضربان قلب و اینا نه ببینم چنده نکن نه بابا نه بیا اصلا کنم ببینم چنده زن سیمون اینجا مامانی این مامانی این خراب بزنید اما قلب من کار افتاده از جب بیاد 95 اکسیژن 78 95 زرمان قلب بابا تا اینتنو بگیرم بابا دست بیا جیرت دروردی دورم اینم میزنه چکو بابا دست نده بس نده چین واسه اینا نمیگیری فکر کنم چی که باید ذره فشار روش باشه نه فشار نداره نه بردم ولی حیف و بیستری تیمون رفتن مورد چند روزی بمونده بابا بیا اینو بپوش بلند ستوری سید بابا بیا
بابا این اول سیمون نه اوش خیلی گوشاده بابا خیلی جبو كتير صغيرة لا كتير نعم يا لطيفة ايش انا بتحب بابي شوية بابي طيب بابي بابي اكرام قشنگه مامانی بابي بابي خیلی نکنید بابا چطوری؟ خوبه؟ بابا خوبه؟ خیلی گوشاره واسه زمستون سال آینده موقع هدي باصش باي باي یو بغلم Bunları tanıdan balona. Soçerin? Ben babayla saklı oldum. Ondan soçerin koydum. Ben de olsun imam. Usta! Usta Kerim! Selam selam. Selamun aleyküm. بالا استاد کریم استاد کریم اومد بالا آی توشکا سلام علیکم سلام علیکم. خوبی؟ خوبانه؟ خوشی؟ حالت خوبی؟ سلامت من وسیله نبودم. وسیله دوشکاری اونا داخل این گوشه گذاشتیم پس واسه ما کی میای شروع بکار میکنیم؟ هوا دیگه بهتر از این؟ زمین سیسی نمیکنم. چی مثلا کن؟ یه ذره زمین یه ذره انداز نمیکنم. یه ذره هم امروز داغ خورد. فردا این دیگه من کارش کنم فردا میای شروع بکار میکنیم؟ امروز یک کارش کن هایم تو باش. پس داد تو اونم باشه ساعت تقریبا یه ساعت دیگه یه ساعت دو ساعت دیگه سرویس بالا تمام میشه باید بیان پایین از پایین دیگه شروع کنم برم بالا گفت یه مقدار آجر رو مساله خالی کنید اینجا خالی کنم زنگ میزدی با خودم یه کارجر می آوردم نه بیکار بودم دیگه خودم یه چند تا خالی کردم بسیار نکنی من روزایش تو کار میکنی من خونه تو دفتر یادداشت می نویسم شما خودتون یادداشت کن چه به مشکل نخورید بالاخره کار میکنی باید موضوع تو بگیری خب بچه حال ما بودی بالاخره اشکال نداره چند زیاد همو میگیری میگم میشه از اون شنچی پشت سرت استفاده کرد؟ نه من هر
چند تا فرغونی 3 تا فرغون از این میبرم با دوستا گفته یه دونه یا 2 تا هم از اون خالی میکنم که با هم جور در بیان قاطی بشن جور در اینا فرغون بعدی ها باید از اون شون بیارم. سیمان از سیمانهای بالا بیاریم یا باید بریم تو مساله فروشی بیاریم؟ فعلا از بالا میاریم حالا سرویس هم آجر بیارم فعلا. این چند روز واقعا حسابی بارندگی داشتیم. احتمالاً یه روز 2 روز دیگه هم دوباره سامان جدید اول کاشیکار دیوارا رو کار میکنه بعد کفو کار میکنه. دیوار تا آخر میره بعد کف ساختمون دوباره میاد این آشپزخونه رو کنه. تمام دیگه؟ آره یه ساعت دیگه تمام میشه. خیلی تمیزه دست صدا نکنه. این هم باکس هایی که براتون بود عالیه. خیلی کارش عالیه. یه لحظه اینو بگیر. این زودان کار یه چند جا از پشتم الان نگاه کردم نم بگیر آره اینجا نم بگیر. اینو خودمون بالا دورش سیمان کردیم روز چیزو بخاری. روز بخاری این مقصر خودمون بودیم طور نیسته یه تیکم کوچیکم از این این بیشتر من خوش شد 3 تیکه از پشتمون اینجا نه حالا بعدا باید از بالا درستشون کنیم که اگه خواستی سفید کنیم
لکه نیافته دیگه خراب شه. الو سلام خوبی؟ خوشی قربون زنده باشی. چه کار کردی برای مهندسون؟ خب پس یعنی من منتظر تماسشون باشم؟ آره منتظر دست در خیلی ممنون. خدا چیه؟ یه آقای من پیدا کردم دیگه، گفته یه وانت دارم فروشی، وانت صفره، اگه خواستی میتونم اقساطی هم خواستی برش داری میتونم با کنار بیام. من گفتم برم ببینم اگه خواستی شما برو قلمش کن بخرش، اینجا بخوای ساختمون درست کنی ای هر روز کرایه ندی سلامت کن. آتیش اونش هم اقساطیه با آتم میسازه ارزون تر در میاد. آشنا هم هست. سلام. فقط من چند روز پیشم رفتم داخلی دسته از ماشین. ماشین خوب گیرم نچشم نه این بخرم. ماشینش گازوئیلیه و خیالت هم راحته بابت همه چیزش، چون تا 2-3 سال گارانتی داره. هر چیزی هر قطعی ازش خراب بشه خودشون براتون درست میکنن. این هم اگه فردا انشالله اگه بارون نبود فردا یه قیر میکشم و ایزولامش میکنم که دیگه مشکلی به وجود نیاد. ببین دیگه تقریبا خوش شده. سنتش یه بارونی هم داره. این رافیده رو تمیز نه تا 2 ساعت دیگه من تمیزش میکنم. وسایلات داخلش نه دستاری نیست. من اون حسابی کار میشه میخواد بیاد پایین ما دیگه اینو دوغابشو میده. آها کار شما 2 ساعت طول آره می‌کشه. کار ما 2 ساعت زودتر میاد پایین. ساعت طول می‌کشه. باشه من الان خودم آره کلا همش جمع کن و هر جا بخواد ببری ببر. باشه میگم. فقط تو رافله نبر. کلا خالیش میکنم. کلا باشه. دست در. خواهش میکنم. الان Esempio, non so fare dopo troppo le cose. من اینی رو بابا جون بابا جون چی؟ اینو باید گاز رو بچشه اوسو بس رو کناسید عزیزم. خب بیو بده بیا عزیزم بیا بتابین یه نفر خوبی کنم بیا برزه طبخه بیا چی برزه طبخه بیا بابا برا غذا بخواه بده غذا بده بیا بقیدم بیا بخواه برزه طبخه بخیر
ایمان بهنجه میخویم نکولو اوسا خوبی؟ خوشی حالت خوبه؟ سلامت قربونه ارادت دارم سلامت آقا این ساختمون ما نه من طبقه پایین رو کار کردم قصدنه ولی اوسا باید اینو نتونستی بیاد سر کار درست حسابش هم تصویه کردیم هیچ مشکلی هم نداره با درست. کار کردن حالا این ساختمون ببین چجوری میخوای کار کنی و چند قیمت و اینا یه ما بدونیم مبارک قربونت سلامتیش حالا اینی که من کار کردم و شما کار نداشته باش درست واسه بالا هر چیزی میدونی اونو میخوام اجرا کنی نه من خودم آجر فریه آجر خریده بله آجر مرجانه درجه‌ای که دوستا معرفی کرده خودش هم داره بالا برام کار میکنه ما در خدمت عزیز سلام این بالا هستیم راحت باش شما راحت باش هر کاری که دوست داری زمان نمیدونی؟ فقط تو گروه گفتم این ما کار خوب میخوای گفت آقا من میام کار یعنی میکنم کارشو ندیدی هنوز کارشو من ندیدم نه. ببین حالا اصلا خودش هم گوشیش ندیدم. هست مدلایش کار کرده باشه آره فکر کنم باید داشته باش بعد حالا نمونه کارش هم ازش بپرسی یه جای نگاه کنی ببخشید احتمالاً حیاتش هم قسمتش با او قسمتش در خدمت بشه متسن کار میکنی چجوریه؟ طراحیش خونکی نه هیچ همینجوری درست الان نماد میده تا بالکن بله دی حال خودیه اونش پشتم زیادی میاره ما فقط داریم یه قابی بگو خب باکس بخیر بزنیم فرق کنه دو پنجره دونم چون باکس رو نسبت به کار یا سر درست فرق کنه هم بخیر نه همه سمون دو ساده بزنیم باکس فقط یه قابی دو پنجره درسته دو پنجره برای این بالکنت هم خواهدالن هم قابلتشون کارون یه قاب دونش یه قاب دون وسط هم حالا مثلا اگه قاب توسی وسطش یا سفید منتظر هم چه یا او قابل توسی یا برعکسش اونو توسی نیست حالا طرحی که کار کرده باشه رو گوشی داری؟ یه چند تا طرح به ما نشون بده چه پا میدین خود؟ ما حسین پورم آره ساختمون از ایشونه درست ما خدمت السلام. بس سی بچه بتونن کل کار یعنی دین جمشیدی بله بله بیا بیا داخل سایه بنظرم چال بتون سکی چال بتون هکی رسی اون زار جعفر ها اجازه هست سرای دیگه رو هم ببینم بله. هست داخلش هست اونه اینو باکس خوان و این درست، سر درست. اینا سیلشون کنیم متوجه بونی یه چهار تا واسه قیمت و ایناش یه قیمتی بگو من طرح رو دیدم حالا با ایشون هم یه صحبتی انجام میدم این ماها قبلی چند زیست خدایی واسه من 500 که زیست 500 کار کرد خدا نه، وکیلی نه، من کی واسه کار دو کرد؟ طبقه باش صحبت کردم دارم نه قسم که میخورم کار کسی کمتر از یه سال خب با هم صحبت کردیم طرحی هم که داده بود خیلی به دلم بود ولی خوشم از زندگاهش نیامد آخر سری از چی؟ من بیمارستان بودم بچه‌ام بستری بودن هر روز زنگ می‌زدن گفتم دست و بالم خالی بیمارستانم گفت من دیگه کار نمی‌کنم بیا حساب من تصحیح کن اومدم اینجا تصحیح کردم گفتم دست در نکنه. برو سلام
نه ما الان قیمت سنت 800 بالاه قیمتی که مدامه واقعیت رو برای تیور سنت خان دبری هم قیمت هم میپرسن 104 معلم من یه ساختمونم رو کار آه. کردم واسه ایشونه. خب درست اگه ملاحظه کنی قول میدم بالاخره جای دیگه من آخرش دارم 600 زمین است یعنی زیری قیمت بلو خب به نی صرفه که خیلی واقعیت یعنی 600 کیلومتر اصلا همین الان 600 واقعا به قیمت کار میکنه این نه سنگه نه این آجر کاربرد داره این چه دستگیر ظریف‌گوری توری حالا شما یه ذره ملاحظه‌تر بازم کار هست. ببین کار می باز یه جوری بود مسکوش کارگرش بوده این چه انسان مثلا فکر سرسان الان میگم قیمتی نه این الان 200 تومن زیر قیمت سن دارم کمیام چی کار کنم متر حالا چندتر رانمه خدا رو یه چیز دیگه آلودگی صوتی ایجاد میکنم یه چیز دیگه والله علی قیمت کسی دون حالا یه چیز دیگه کمتر کن دیگه گیری انشالله آوردم من میرم کاش چیزا سرامیک آجر نما خریده بله. فقط بار بزنیم و بیایم. من بار میزنم به مرز که خالی کردم تماس میگیرم میگم متری 20 من داشتم تو یعنی چی که بعدم به ولایش که به قیمتی نه میخوام یه کار داریم یه چند هفته جوری بودم بیکاریم بعد کرسی به چند کاری که بیا آقا برید نمای نام و گروه پیدا بله آره کنید. دیگه صحبت هم کرد گفت من تو گروه اعلام کردم آه. شما بعد تمام این که بازم قیمت هم گفت اگر کسی اصلا هیچ که من متر ساعت میکنم کسی کار میکنم باز از سنگ و الان سنگ همین ساده شد چطوری که 700 کار کنیم دوست مثلا حالا دیگه شما رو هم آه. 550 بیا قرآن 550 از سلام روز 550 تا کار خجدیم دیگه هر چیزی تو خونه ما اومد که سفره پهنه به لقمه نون ما ببینیم ما همه چی بیلیایم نه اختیار آره. داری یکی گم مثلا کار درست آه، یه قربونه. سفره ایجاد پهنه ایشون هم متی برداشتن درست. ولی سفره تو خونه ما همیشه پهنه خدا رشته یکی لقمه اصلا نون. ایشا شناخته شده سلام. یعنی بحثی نیم مصیبت شد مثلا حضرات سنگو خیلی کار آره. کنیم بدی همشون ما در الله اخلاق سفره رفتار پهنه مردمی نهایتش یه روز نون ماست میخوریم یه روز چلوگیش میخوریم یه روز نون سبزی میخوریم یه ناشوچی نیستش مداخل نه قربونی کیفی استارت بدی من برم ببینیم حالا آجر ما رو بیارم خب اگه تا امروز کار دارم فردا میرم اگه اوکی بود او بود درست واسه پس فردا شروع میکنم اگه فردا بود بازم فردا تماس میگیرم و بیایم شروع میکنم اینم روش یه هماهنگی کن با هم داخل نه یه کار رو شما بیا قربونت یعنی یه قرارداد کار 20 برامون بندی بزن. آه. سرتیم از لحاظ کاری هم بگم سابقه کاری دست در. اینقدر بالا چی میگی ما یه سنوسی که اصلا پام من یه جای کردم دیم میخوام اصلا واسه خودت داری کار آه باشه دست در. اصلا بحثی نیست کار سیما کار بله داره. بله بله آه این میخوام بگم این آقا کار کرده من الان دارم کار میکنم درست. خدا شاهده یه کار دیگه باشه 100 تا کار باشه من اینو درست معرفی کار کنم. کاری که برای من داره انجام میده هیچ انجام میده درست کارش خوب باشه همیشه کارش هست ما در خدمت عزیزی قربان دستان کن منتظرتیم سلام هر درصد یعنی اینی گیریم سیما چی میگیم اوستا خدا حافظ دستون در نکنیم ممنون ساده صدر نکنه شش تا آوردی؟ دست در نکنه با مدیر رسما هماهنگ کردم میزنم دستش دست آنه من بی زحمت بابا برو
میره تمام نهار نداره ها یه بتون بیار کجای بالا؟ صفحه پنجم میخوام زیاد اینو برو بخور. خوشمزه مامانی؟ ها؟ تو خواهم برنزم رو نخردی آره ستایلم راست نکن شمونه؟ بیا همین داری بذاره مامانی بذاره به اولی خوب بذاره بابا اولی چله میاد تا لومه میشتن نیزا از آوردن چیز 4 تا بردی بالا 4 تا بودن حالا بعد یارمش پایین ولی خب زیاد بابا مکو بابا مکزم بابا مکو بابا تشریح تا تازه درست شما چند دا بیا آبی مکو چی تو بسرد برو تا بیا برو تو بیا اتيخي سني ما قلت كناري بعينك خبرك ولا شي ماني أميرو
بچه میخواه همون کنیم همدیش کسا ما خود بتاقونه آماده چرا میتاقونه نه دیانا بیاد و بارش کنیم چطور مامانی؟ بیم خیلی تب بچه رو بگیرید به دستگاه خیلی راحته بگیرش دم دقیقه اینا 32.9 نه تو ناره خیلی سینش خصوصی جون عزیزم چطور دارم؟ بیا بابا بیا های تلوانم خیلی کنیانه موضوع چه موضوع؟ که اگه بخاطرم خیلی کن چه موضوعی؟ بگو بینم مدت چیه رو آدم بیشتر به عصبانی چی؟ مدت چیه رو بیشتر عصبانی میزد تیگه همسایه لو کار جاره لو سنا آب رو رزی دراره از چول چو بار بیرن حاجت واسه همه حساب نذاشته اون قبلی چه منش بگی هر دقیقه همسایه باید سر سرایه اینجا مطمئنم شد یک چند دو سه بار دیگه صداشون در میاد بس همیه کن ما چند بار بسیم شد زنده ایت باید نرد آدم میدم به تاعت میباش بپرسی منه اصلا زنی خواه چه سیاسی به نظرش با نصیب بودی که سیار صحبت که تو داستش برای خواسته داری ولی نامه یاش بسونی شما فقط باید میخواسته بده بقیه زندگی به ما اسرابتی نداره شاید زنیسته چند تر بیاری شاید اصلا دنده شاید ها رو باید بذاریم کنار من هم به دلیل میگم مثلا راه رفتن با حجت یه جوری ضرره حجت رو هر کاری ما تا الان براش کردیم نادیده گرفته یعنی اینو جز وظایف ما دونسته که وظیفه ما نیست حجت منتظر اینه که ما مثلا یه لقمه آماده ببریم جلو دهنش بذاریم دهنش اگه فردا روز خواستگاری کسی رفت قبول کرد حالا به هر دلیلی اون خانم قبول کرد و ازدواج کردن کم آورد گذاشت رفتی کی با جواب باشه؟ من با جواب باشم اگه من با آقا نصیب و مادرت اینا صحبت کنم همه رو راضی کنم فردا روز کی از دست من ناراحت میشه اینجوری من خودم عذاب و وجدان میگیرم فردا روز حجت رو ببینم نیست و خانمشو ول کرده رفته حجت جایی که کم میاره میذاره میره احتمالش نیست چه اتفاقی بیفته و نظر من حجت اصلا نباید تو زندگیمون راه بدیم اصلا فکر کردن با حجت اشتباه بزرگیه 30,000 نیست هم 30 زندگی ببین. خمون هست یا آرامش خمون آرامش همسایه اصلا از یه طریقی هم میتونی حق داری برادرت باید هم یه تلاشی براش بکنی مثلا کارش ولی به نظر خودم کسی که دوست نداره پیشرفت شما رو ببینه زندگی رو به رشد شما رو ببینه اصلا باید دور بندازی هیچ کس اندازه ما پیشرفت نکرده پس بذاره کنار اونم میتونست بالاخره کنار دست ما باشه یه کاری که ما داریم انجام بده ما هم واسه اون تلاش میکردیم ما اگه بریم واسه حجت خواستگاری فردا میگه خب اینا وظیفه‌شون رو انجام دادن حالا وظیفه بعد اینا چیه ساختمون که قرار بود واسه حسین درست کنن پدرش الان واسه خواهرش واسه بچه‌ش درست کرده باید بده دست من اینو واسه فردا روز ما باید دوباره سر این دعوا کنیم من یه قولی دادم که واسه حسین ساختمون درست میکنم واسهش هم درست کردم الان هیچ منتظر میمونیم
جواب شکایتش چی بیاد هم بره دادگاه بیاد تو خوابم که شده باشه من اونو میندازم زندان. مثلا این چندین بار چرا میزده آمده اصلا عوضی دوباره برگرده و معاشو میکنه بدتری بود چه بهتری. حجت اگه درست نشه مقصرش من نیستم، پدر و مادر بچه مقصرن، تو تربیت بچهشون مقصرن. ما خب آرامشی خیلی ساید ما آرامشی خواهیم هرچی هرسته کار آرامشی خواهیم. ولی من میگم این اشتباه، این یه اشتباه بزرگ. نه من نظر نذاریم اشتباهی که قبلا رو انجام دادیم و تکرار کنیم. حجت سند خونه خواست برداشت رفت خونه رفیقش تا اون بلا اون دو سر ما اومد و مادر تابره شد. اومدم خونه درست کردم براشون و هر روز با رفیقش میومدم و درگیری درست میکردم. ولش اصلا بهش فکر نکن. حجت هیچ سودی برای ما نداره. پس چرا ما باید حق اینو اونو بذارم بدم حجت بکنه؟ چه ماما؟ اسکتی خیلی؟ حجت رفیقشو گفته بود برو طلا رو بدوز، بعد از اون برو میگفت نه من نگفتم. بیا بابا بیا عزیزم بیا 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 بیا. من خواهش ازت میکنم من کاری من این وسط نباشم. اگه میخوای با برادرت صحبت کن واقعا هستی با مادرت، ولی نذار من بیام وسط. اینم بدون فردا روز اگه اوکی شد و رفتن سر خون زندگی، حجت دوباره اومد اینجا، من شما رو مقصر میدونم. چون واسه حجت یه قدم برداشت، یه قدم نه، یه مسیر طولانی رو طی کردی شما. ولش کن. اصلا راجع به حجت تو زندگی ما هیچ صحبتی نباشه. ولی تو همین چند روز من قول میدم باید بندازمش زندان. به هر طریقی که شده من میندازمش زندان. چه باره دار؟ چندین بار چرا میزن؟ هر داشتی رو یه نفعال داشتی. یه نامه از مادرت میگیرم، اون نامه هم قید میکنم چیزی حجت حقی که بیاد تو خونه زندگی کنه نداشته باشه. یعنی از ارث و حالا هر چیزی هست معلومش میکنه. حجت دیگه نباید اون خونه بره، جلوی اون خونه رد شه. آقا من میرم این آزمونامه هایی که خریدیم قبلا، چون مطمئنم الان قیمتشون رفته بالا، ولی ما اون موقع یه چک و پولینا رو بهش دادیم. برم یه آمار بگیرم ببینم چجوریه، اگه موجود بود با یه ماشین بار میزنم و میفرستم میاد. اگر هم نبود که بهش میگم واسه تعدادی که ازش طلب داریم و آماده کنه که انشاءالله بیاییم. و این آقا هم قول داده، گفته تو این 2 روز اگه کارت اوکی شد من میام سر کار، اگه نشد نمیتونم بیام. یعنی شاید تو این 2 روز یه کار دیگه به طولش بخوره که بره اونجا مشغول کار بشه. باش دست نکن. چون من خودم چک و اینا رو بهش دادم، خودم باید برم. چه چیزی لازم داشتینو تماس بگیر تا بیارم. ولی سعی کن دیگه اصلا کاری به کار رو زنده نشده. توی به همون سیگم کتیم برم.
چه می‌بینید؟ واسه فردا هم میرم اداره گاز هایی دیدم واسه نصب چیز نیومدن کنترل اینا دیگه مجبورم یه شکایت الان نوازه؟ علیه بنویسم تا ساعت هم واسه نه شده؟ دیگه تا ساعت 12 یک باز اداره گاز سیگه بابا خیلی تکینه بابا جونم ها خدا برداشتی هر چیزی را داره چیزی داره شما عادت داری؟ کارشون اینجا رو شما چی مثلا یک وسط میکنی واسه ما چی تعریف پیاد کنید اینجا رو یه چیز سرامیک مونه یکم میره اونورتر خب بعد کف اینا که میزنیم خب دیگه مثلا یه شیاره میذاریم خب یه سرامیک برای درش یعنی در ریدی توش یه کار دری میشه یه دری میذاریم درش با خود سرامیک با خود سرامیک میشه بله میشه دست در آره یه جوری باشه که اون پشت جا هست خب ما بتونیم وسیله یه چیزی بذاریم اونجا نه نمیشه زیرش سرامیک نه طور نیست الازویش میدونم که من خودم هم اونجا رو به زور سیمان کشیدم همین جلوش فقط جلوش دست رو بدم آره یه کاری یه چیزی اینجا برام در بیاد که دست در من میرم تا خیابونه یه کاری چیزی داری بگو چه برم دست در نکنه ببخشید خدا. آفرین شوت کن آفرین
بیا مامان تا شرافت کنم خواهد بیا آبین بیا بچی توی بچی کثیفی برش Pezelina. Yok. Yapacağım. همه داروهاشون رو مصرف کردن